با هستم به کانال فیلیس. خیلی خوش اومدید. امروز میخوام بهتون یاد بدم چه شکلی با فوندانت یه بامبوی خیلی خوشگل درست کنید. حتما تا آخر ویدیو همراه هم باشید و لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموش نکنید. بریم که با هم شروع کنیم. درست کردن این بامبوها خیلی راحته. برای این کار یک مقدار خمیر سبز بردارید، بهش ورز بدید و گردش کنید. بعد که همه خطاش از بین رفت بذارید روی میز کارتون و به این شکل بهش فرم یک استوانه بدید. اینکه میخواید بامبوتون چقدر ضخیم یا نازک باشه توی این مرحله مشخص میشه. یعنی من میخوام الان یه سایز نرمالی داشته باشه، پس بیش از حد نازکش نمیکنم. بعد از اینکه به این شکل در اومد، شما باید این رو چند تا کات بزنید و ببرید. اما اینکه میخواید فاصله هاش چقدر باشه دیگه سلیقه‌ای هستش. میتونه مثلا همش یه اندازه باشه، یکیش کوچیک یکیش بزرگ باشه و هر جوری که شما دوست دارید. بعد از اینکه به این شکل کاتشون زدیم، دونه دونه برش میداریم و شروع میکنیم دو طرفش رو این شکلی با یک ابزار سنبه گود میکنیم و بعد این شکلی لبه هاش رو تیز میکنم. اون طرفش رو هم همینطور. ببینید وقتی کات میزنید این شکلی پهن میشه. اول این شکلی قشنگ جمعش میکنم، کاری که الان کردم، و بعد گود میکنم. با همشون این کار رو انجام میدم. بعد از اینکه به همش چنین فرمی دادیم، با استفاده از یک مقدار چسب خوراکی اینها رو به همدیگه میچسبونیم. ما چون میخوایم به دیواره کیک یا ماکت بچسبونیم به این شکل میذاریم روی زمین و که یک طرفش که زیرش در واقع صاف بشه، حالت گرد نداشته باشه و به دیواره راحت بچسبه. اما اگر به دیواره نخواستیم بچسبونید دیگه روی زمین نذارید، همینجوری دونه دونه بچسبونید به هم و خیلی آروم بذارید کنار خوش بشه. اما توی این حالت ما قشنگ فشار میدیم که زیرش صاف بشه. بعد از اینکه به این شکل به هم چسبوندیم، با استفاده از یک ابزار چاقویی شروع کنیم روش یک سری خط میندازیم به صورت پراکنده و نامرتب. بعضی جاها توی این قسمتی که به هم دیگه چسبیدن میتونید این خط رو عمیق‌تر بندازید که یک مقدار تفاوت داشته باشه نسبت به جاهای دیگه. حالا با استفاده از یک رنگ پودری قهوه‌ای این جاهایی که اینا به هم رسیدن و اتصال دارن رو سایه میزنیم.
جاهایی که این شکلی خطای گودتری انداختیم رو بیشتر سایه بزنید که بیشتر معلوم بشه گودیش، ولی بقیه جاها رو خیلی سطحی تر بزنید. این بینش هم زیاد نزنید که در واقع خیلی یه رنگ نشه همه جاش، و بعدش اجازه بدین بهش حسابی خشک بشه و اگر هم عجله داشتین حتما قبل از درست کردن این مراحل بهش پودر تایلوس بزنید و با خمیر ساده این کار رو انجام ندید. حالا برای درست کردن برگ هاشم بهتون بگم به چه صورت هستش. یک مقدار از خمیری که همون رنگ هستش برمیدارم و با بردنه بازش میکنم. حالا با استفاده از یک کاتر توی سایزهای مختلف به این شکل میبرم. فقط حواستون باشه که خیلی باریک باشه، خیلی پهن درستش نکنید برگاشو، مخصوصا اگر چوب بامباتون رو خیلی ظریف در نظر گرفتین. حالا با استفاده از همون ابزار چاقویی اول وسطش خط میندازم و بعد اطرافش. بعد بهش تایم بدین که حسابی خودش رو بگیره و بعد از اینکه این چوب‌های بامبو رو روی کار اصلیتون چسبوندین، برگ‌ها رو هم به فرم‌های مختلف میتونید بهش بچسبونید. به این شکل. خب بچه‌ها، آموزشمون تموم شد. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید و حتما درست کنید و به کارتون بیاد. اگر نظری دارید برام حتما توی کامنت بنویسید. خیلی دوستتون دارم. خدافظ.